سلام از تمام شما. امیدوارم که خوب باشین. امروز یک چندانم گفته که شما می ساده کیک جور کدور ما یاد بدین. ما شما این رسیپی زنار مگم ما اینجی گرفته 5 دانه تخم برای یک دانه کیک نورمال. یک مگ مطلب ما فعلا 2 دانه جورنم و شما بگیرین. ایرا تیل چرا نیم مگه بگیرین. بس بورک است 1 مگه بگیرین. और دیگه تخمم کی است 5 دانه. ما کی است 1 مگه گرفتم، لیکن ما دو کیک جورنم از این وجه که از ما شما فی الحال 1 دانه نشان میدم. دیگه بس مو این حال که تمام میکس کردیم و کم لاچیم انداز کردیم. ایرا مو میگیری خوب جوسر کرده. ضروری نیست که از دیگه پیستر ماشین ولا پیش شما باشه. من امزیم میتونین نال که ما تمام گرفتی جوسر کردی. بس ما اینجا امزی بیکینگ پاودر یوز منیم. اینجا که است ما یک نیم قاشق چاول خوری ولا بیکینگ پاودر انداز کردم. زیاده انداز نکن تیست چی خراب میشه. اینا که ما انداز کردی بس ما اینا میگیری خوب میکس منیم. که میکس کردیم و بس باید چی ما میگیری تقریبا برای 1 دانه کیک 1 نیم مگه انزی آرد میده میگیری میکس منیم. بس ما اینا را کندس کردی خوب میکس کردم موریم. باز ما میل پیکشیر که گرفته بودی ما نیم رو پیزو استعمال منی. ضروری نیست که شما بگیرین مطلب پوره شیر رو انداز کنین یا شیر ممکن گرم باشه. نه اون موتر نورمال سیم. اینجا ما انداز کردم سلکن فل نه تیره نه آوگی است. اینجا کیک شده ریڈی. ما گفتم بلیکو باولیم تا کم تیل سوزم از پیش ما شما نشان داده بودم. بس کیک که انداز کردم بلیزی شما میتون هر رنگ ڈرائی فروت میکس کنین. ما فعلا من ازی است کنجد انداز منم. اینجی ما کیکم منی 25 منت تیار شده دیگه. ماشاءالله زیاد خوب شماده اسپنجی. الان شما نشان میدم که چطور اسپنجی آماده. ایرم ما شما رو متر سرسرکی والا گفتم چرا که اگر شما جور کردین به ضرور مر کامنت کنین. انشالله بس ما شما فول در دیتیل دوباره نشان میدم. خیال خوبه لن دیگه. امید منم که ویدیو خوش آمده باشه. اینجا کیک شده تیار دیگه. باز انشالله کنی ویدیو ملاو میشیم.